کارمندان اوباب ریاست مبارزه با جنایت‌های متشکلانه وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 3 آگوست سال 2023 سوجیده سید مرادووا سال تولدش 1959 مادر دلشاد کراسافچک یا سید مرادوف یک متهم اساسی در بودن و قتل بانکدار شناخته تاجیک شورت اسمت اللهیف را دستگیر کردند. بنا به اطلاع دریافتی سوجیده سید مرادووا را با جرم مای دعواباشی به حبس گرفتند. معلوم نیست که این زن 64 ساله چه مای دعواباشی کرده است، اما مقامات تاجیکستان بسیار وقت افرادی را که با اتهامات چون مای دعواباشی یا اطاعت نکردن به امر قانون کارمندان مقامات دستگیر میکنند. بر اساس کدکس حقوق ویرانکنی‌های مأموری برای چنین قانون شکنی‌ها میتوانند شهروندان را تا 15 شبانه روز حبس کنند و این فرصت به مقامات امکان میدهد که گمان بر شونده را در حبس نگاه داشته با او کار کنند. خود دلشاد سید مرادوف که با لقب‌های دلشاد کراسافچک و دلشاد اسبه معروف است، اخیراً در صحبت با یکی از رهبران اپوزیسیون تاجیک خبر داده است که یکی از شریکان او اکبر احمدوف را در اول ماه آگوست در پی بازداشت مادرش در خوجند وادار کردند که از روسیه به تاجیکستان برگردد و خود را به مقامات تسلیم کند. اکبر احمدوف در بازداشت به طور اسرارآمیز جان داد و او را روز 3 آگوست در آرامگاه در خوجند به خاک سپردند. به والدانش تاکید کردند که درباره مرگ پسرش با کسی به ویژه با خبرنگاران صحبت نکند. دلشاد کراسافچک ادعا کرده است که هرچند احمدوف تمام چیزی را که میدانست به مفتشان گفت، بازم او را چنان عذاب و شکنجه دادند که او تاب نآورده جان داده است. تصدیق ادعای شکنجه شدن اکبر احمدوف توسط منابع دیگر امکان ندارد. مقامات تفتیشاتی تا کنون بازداشت و فوت احمدوف را یگان شرح ندادند، اما به نظر می رسد که مقامات حالا از این شیوه یعنی توسط بازداشت مادرش می خواهند دلشاد سید مرادوف را هم که مقامات موضوع را رهبر گروه آدمربایان می شمارند از پنهانگاهش بیرون و برای به تاجیکستان برگشتن خود را به مقامات تسلیم کردن وادار کنند. بازداشت مادر دلشاد کراسافچک روز 3 آگوست همگی یک روز بعد ملاقات وزیر کارهای داخلی تاجیکستان رمضان رحیم‌زاده با همتای روسش ولادیمیر کلاکولتف در مسکو صورت گرفت. از قبل گفته میشد که ژنرال رحیم‌زاده از جمله برای بررسی مسئله بازداشت و به تاجیکستان سپردن دلشاد سید مرادوف به مسکو رفته است. کلاکولتف در ملاقات با رحیم‌زاده درباره در روسیه بازداشت کردن 2 نفر متهم در کشتار بانکدار تاجیک خبر داد، ولی درباره دلشاد سید مرادوف چیزی نگفت. معلوم نیست که آیا رمضان رحیم‌زاده از همتای روسش در مورد استرداد دلشاد کراسافچک یگان وعده گرفت است یا نه، ولی بازداشت مادر کراسافچک بلافاصله بعد بازگشت رحیم‌زاده از مسکو بیانگر اون است که ظاهراً چنین وعده به دست نآمده است. در این مسئله چند مشکل وجود دارد. یکم، دلشاد سید مرادوف شهروندی روسیه را دارد و طبق قانون‌هایش روسیه شهروندش را به کشورهای دیگر نمی‌سپارد، بلکه در قلمرو خودش محاکمه می‌کند. دوم، دلشاد سید مرادوف در اوکراین از طرف روسیه می‌جنگد و حالا بنا به اطلاع دریافتی در یک پایگاه زرخریدان در حدود ولایت دنیسک پنهان شده است. این منطقه است که هرچند روسیه آنها را قلمرو خود اعلام کرده است، ولی در آن سرزمین‌ها حکم قانون هنوز پوره وجود ندارد و قانون‌های جنگ حکم فرماست. دلشاد سید مرادوف بنا به اطلاع دریافتی از یک خانواده ثروتمند و یا به قول دیگری سیر و پر بود. پدری او سال‌های زیاد رهبر کارخانه تاجیک نفت بود. مادرش سوجیده سید مرادووا نیز در گذشته مدیر فروشگاه مرکزی دوشنبه یا تسوم بود. شوهر کنونی او در وزارت کارهای داخلی در یک منصب بلند کار می‌کند.